أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. یک شنبه گذشته به فضل خداوند متعال جلسه سالانه بریتانیا به پایان رسید. این 3 روز روزهایی پربرکت و نمایانگر الطاف و برکات خداوند متعال بودند. این لطف بزرگ خداوند متعال است که در این 3 روز ما را با الطاف بیشمار خود مورد عنایت قرار داد و جلسه را از هر جهت پربرکت ساخت و جلسه با خیر و خوبی به پایان رسید. به فضل خداوند متعال هوا نیز خوب بود و همه برنامه‌ها با موفقیت و خوشی به پایان رسیدند. علاوه بر برنامه‌های اصلی جلسه یعنی سخنرانی‌ها و سایر برنامه‌ها، بخش‌های مختلف از نظر تبلیغی و اطلاعاتی نمایشگاه‌هایی ترتیب داده بودند که به فضل خداوند تأثیر بسیار خوبی بر غیر احمدی‌ها گذاشت و بسیاری از احمدیان نیز توفیق یافتند تا اطلاعات خود را افزایش دهند. همچنین MTA در فاصله های بین برنامه‌های جلسه برنامه‌های اطلاعاتی مختلفی را نمایش داد و اطلاعاتی ارائه کرد که تأثیر بسیار خوبی بر مردم گذاشت. احمدیانی که در کشورهای دیگر نشسته بودند نیز این را بسیار پسندیدند. در این برنامه‌ها نیز بسیاری نکات جدید آشکار شد و همچنین MTA امسال جلسه را با حدود 56 کشور و 119 مرکز در سراسر جهان مرتبط ساخت. از طریق این ارتباط مردم هر دو طرف می توانستند یکدیگر را ببینند. ما از اینجا آنها را می دیدیم و آنها نیز از آنجا به صورت زنده ما را می دیدند. این فقط بخش تلویزیونی نبود که آنها می شنیدند، بلکه ارتباط زنده نیز برقرار بود که تأثیر عمیق و خوبی داشت. این تأثیر را فقط کسانی که اینجا حضور داشتند احساس نکردند، بلکه کسانی که در کشورهای مختلف نشسته و جلسه را تماشا می کردند نیز همین احساس و عواطف را داشتند. گویی که در چادر جلسه نشسته و جلسه را گوش می دهند. هزاران مایل دور بودند، اما خداوند متعال از این طریق به آنان توفیق داد که جلسه را چنان بشنوند که خود را حاضر احساس کنند. پس این نیز یکی از بزرگترین الطاف خداوند متعال است که به جماعت احمدیه عطا فرموده است که با این اختراعات جدید احمدیان سراسر جهان را گرد هم آورده است. چنین منظره ای از امت واحده در هیچ جای دیگر دنیا دیده نمی شود. امسال نیز به طور عمومی اکثر مردم گفتند که نسبت به سالهای گذشته تدارکات بسیار بهتر بود و بسیاری این را ابراز کردند. کسانی که اینجا شرکت کردند و کسانی که برنامه‌ها را از طریق تلویزیون در کشورهای مختلف تماشا کردند نیز همین را گفتند. یک فضای خاصی بود و همه این فضل خاص خداوند متعال بود که هر کسی به طور غیر معمول احساس می کرد که برکات خاص خداوند متعال بر جلسه نازل می شود. خداوند متعال می فرماید که بندگان شکرگزار او باشید و زمانی که شکرگزاری کنید من شما را با الطاف بیشتری مورد عنایت قرار خواهم داد
و فضل بیشتری بر شما خواهم باراند. چنان که می‌فرمایند لئن شکرتم لازیدنکم، یعنی اگر شکر گزاری کنید من شما را بیشتر خواهم داد. پس برای وارث شدن بیشتر الطاف خداوند متعال نیاز به شکر گزاری است. خداوند متعال درباره خود فرموده است ان الله شاکر علیم، یعنی یقینا خداوند بسیار قدردان و داناست. هنگامی که واژه شکر برای خداوند متعال به کار می رود به معنای قدردانی است. پس خداوند متعال قدرش شکرگزاران را می داند و در نتیجه این قدر شناسی خداوند متعال آنها را بیشتر و بیشتر مورد عنایت قرار می دهد. خداوند متعال مالک است و نیازی به شکرگزاری بندگان ندارد، بلکه قدر دانستن همان شکرگزاری است که بندگان انجام می دهند. پس او علم دارد و می داند که چه کسی واقعا شکرگزار است. اگر شکرگزاری حقیقی باشد او بیشتر و بیشتر عنایت خواهد کرد. این نباید فقط حرف باشد، بلکه باید یک احساس شکرگزاری وجود داشته باشد و این احساس را خداوند متعال به فضل خود در جماعت بسیار زیاد کرده است و خدا آن را بیشتر و بیشتر کند. در اینجا همه کسانی که شرکت کردند باید به یاد داشته باشند که همانطور که شکر خداوند متعال را به جا می آورند باید از کارکنان خدمتگزار نیز تشکر کنند. باید شکرگزار باشند که چگونه خداوند متعال در کارهای خدمتگزاران آسانی و تسهیلات ایجاد کرد، مشکلاتشان را برطرف ساخت، در هر کارشان بهبودی ایجاد کرد و به آنان توفیق داد تا هرچه بیشتر به مردم خدمت کنند و به این ترتیب برای شرکت کنندگان امکانات بیشتری فراهم شد و امکانات بهتری مهیا گردید. امسال به فضل خداوند متعال همانطور که قبلا در روز آخر جلسه گذشته گفته بودم تعداد حاضران بیش از 46,000 نفر بود، بلکه طبق گزارش بعدی لجنه که شمارش آنان به درستی انجام نشده بود و بعداً شمارش خود را ارسال کردند، اگر آن را نیز اضافه کنیم مجموع مردان و زنان به 50,000 نفر می رسد، زیرا آنان میگویند ما 25,000 نفر بودیم. پس این 50,000 نفری که شرکت کردند باید شکرگزار باشند که چگونه خداوند متعال از طریق خدمتگزاران برای آنان آسانی و تسهیلات ایجاد کرد. در زمینه حمل و نقل مشکلی پیش نیامد، در زمینه غذا مشکلی پیش نیامد و در شنیدن برنامه‌های جلسه نیز مشکلی پیش نیامد و سایر نیازهای مختلف آنان نیز برآورده شد. برای اقامت نیز تدارک دیده شده بود و بسیار مناسب بود. مهمانانی که در اقامتگاه‌های نظام جماعت اقامت کردند برای آنان نیز تدارکات بهتری انجام شد. پس همه این کارها که به فضل خداوند متعال انجام شد هیچ کمالی از ما نبود، بلکه فضل خداوند متعال بود. خدمتگزاران باید شکرگزار باشند که خداوند متعال به آنان توفیق داد و نتایج بهتری در کارهایشان عطا فرمود و شرکت کنندگان نیز باید شکرگزار باشند که خداوند متعال چگونه برای آنان امکانات فراهم کرد. بسیاری از مردم که از طبقات مختلف و سطوح تحصیلی متفاوت بودند شب و روز را یکی کردند و به خاطر رضای خداوند متعال به طور داوطلبانه وظایف خود را انجام دادند. در بخش‌های مختلف همانطور که گفتم در محل جلسه مردانه و محل جلسه زنانه هزاران پسر و دختر، زن و مرد در میان کارکنان حضور دارند. همه با بی‌نفسی توفیق خدمت یافتند و همه این افراد شایسته شکرگزاری شرکت کنندگان هستند. همچنین از کانادا و استرالیا نیز خدام به تعداد زیاد آمده بودند. آنان قبل از جلسه نیز در کارهای جلسه کمک کردند.
در طول جلسه نیز و بعد از آن نیز در جمع‌بندی کمک می کنند. پس خداوند متعال به همه آنان نیز جزا دهد. خداوند متعال در یک حدیث فرموده است که او به بندگان خود می گوید: بنده من فلانی به تو احسان کرد و تو از او تشکر نکردی. بنده خواهد گفت: ای خدا، تو به من احسان کردی و من از تو تشکر کردم و می کنم. خداوند متعال خواهد فرمود: نه، من از طریق آن بنده به تو احسان کردم و کارهایت انجام شد، پس تشکر از آن بنده نیز لازم است. پس خداوند متعال تا این حد قدر کارهای بندگان خود را که برای او انجام می شود می داند که می فرماید از آنها تشکر کنید و از ما نیز همین را می خواهد که شکرگزار بندگان خداوند متعال باشیم تا محیطی کاملا شکرگزارانه ایجاد شود که از هر سو شکرگزاری صورت گیرد و این چیزی است که باید همیشه به یاد داشته باشیم. همانطور که گفتم، همه این خدمتگزاران شایسته شکرگزاری هستند. این امر بر غیر احمدیان نیز تأثیر زیادی دارد. با دیدن انگیزه آنان تحت تأثیر قرار می گیرند. تعجب می کنند که چگونه حتی کودکان نیز وظایف انجام می دهند. آب می دهند، نان می پزند، مهمان نوازی می کنند و در جاهای مختلف با خوشحالی کار می کنند. بازخوردهایی که دریافت شده یکی نیست، بلکه چندین بازخورد از مهمانانی است که اینجا آمدند که ما از خدمتگزاران مختلف پرسیدیم که چه کاری انجام می دهید. فکر می کردید شاید کارگر باشند همانطور که کار می کردند. یکی گفت: من در یک شرکت افسر هستم. دیگری گفت: من معلم هستم. یکی گفت: دانشجوی دکترایم. یکی دیگر گفت: مدرک دکترا دارم. پس چنین انگیزه‌ای در کسانی وجود دارد که برای خدمت به مهمانان حضرت مسیح موعود علیه السلام و کسب رضای خداوند متعال خود را وقف می کنند. پس این امر اقتضا می کند که همه شرکت کنندگان شکرگزار این افراد باشند و کارکنان نیز باید شکرگزار باشند که اگرچه در طول سال فرصت تبلیغ یا رساندن پیام جماعت به اندازه کافی ندارند، اما در اینجا هنگام انجام وظایف جلسه با افراد مختلف ملاقات می کنند. اینجا غیر احمدیان نیز می آیند. از کشورهای مختلف افرادی می آیند که آشنایی ابتدایی با جماعت دارند و می آیند تا ببینند که آیا واقعا این همان مردمی هستند که می گویند، و وقتی می بینند که این کارکنان که از مشاغل مختلف هستند این گونه کار می کنند و هر یک کارهای عادی کارگری انجام می دهد، با دیدن آنان تأثیر زیادی می گیرند. این یک تبلیغ خاموش است که خودشان نیز ابراز می کنند. چند نمونه از این ابرازها را ارائه می دهم، زیرا نمونه های بیشماری وجود دارد و افراد زیادی نظرات خود را برایم می فرستند که خداوند متعال چگونه بر دلهای مردم تأثیر می گذارد. همانطور که از سخنرانی های جلسه تأثیر می گیرند، از کارهای کارکنان و رفتار کودکان ما نیز تأثیر می گیرند. پس این تبلیغ خاموش و پیام حقیقی اسلام است که از طریق جماعت احمدیه به مردم می رسد. همچنین کسانی که تازه وارد جماعت شدند یا برای اولین بار اینجا می آیند نیز تشویق می شوند. آنان می بینند که چگونه با عزت و احترام از آنان پذیرایی می شود و مردم اینجا چگونه با آنان رفتار می کنند. پس این امر بسیار مهم است و همه ما باید شکرگزار خداوند متعال باشیم. همانطور که گفتم، برخی نظرات را اکنون ارائه می دهم. معاون کمیسر نیروی پلیس رود آیلند که اینجا حضور داشتند، آقای منوجلوج ملچن میگویند: من به عنوان کمیسر پلیس و فرمانده بخش در بسیاری از مراسمات دولتی و اجتماعی شرکت کردم، اما آنچه در ایام جلسه دیدم واقعا یک چیز نمونه بود. این یک درس گرانبها از سازماندهی و نظم و انضباط بود. حضور 10,000 داوطلب یک معجزه عجیب بود.
هر کسی با اشتیاق بی‌نظیری شانه به شانه خدمت می کرد. من یک داوطلب را دیدم که اگرچه دستش زخمی و در باندپیچی بود اما با لبخند به دیگران خدمت می کرد. می گویند من با پزشکان، متخصصان فناوری اطلاعات، بازرگانان و دارندگان مدارک دکترا ملاقات کردم. همه با فروتنی و عزم راسخ کارهای خدماتی انجام می دادند. آن راننده‌ای که ما را به جلسه سالانه برد، وقتی از او درباره شغلش پرسیدم گفت که دکترای بیوشیمی دارد. این تأثیر عمیقی بر من گذاشت. هرگز در زندگیم چنین اخلاص و فروتنی را برای هدف یک جماعت تجربه نکرده بودم. سپس میگویند برنامه بسیار خوب بود. امنیت عالی بود. به هر حال هر چیز اثری عمیق و ماندگار بر من گذاشت و من به کشورم باز میگردم، اما چیزهای زیادی برای به اشتراک گذاشتن با همکاران پلیس و اعضای خانواده‌ام دارم که از اینجا به یادگار میبرم. یکی از مهمانان بلژیک آقای زیتور هستند که نماینده سازمان حقوق بشر اشراف میباشند. در جلسه شرکت کردند. میگویند عضویت در چنین اجتماع فوق‌العاده‌ای برای من واقعاً خوشایند بود. این فقط یک تجربه به یاد ماندنی نبود، بلکه به دلیل گرمی و مهمان نوازی عالی شما تجربه‌ای شد که تأثیرات عمیقی بر جای گذاشت. سازماندهی چنین تجمع بزرگی که هزاران نفر برای چندین روز در آن شرکت داشتند قطعاً یک موفقیت خارق العاده است. در گفتگو با داوطلبان متوجه شدم که چگونه هر بخش چندین ماه قبل از جلسه آماده سازی را آغاز می کند. مسئولیت ها واگذار می شود و افراد به شیوهی بسیار روشن آموزش می بینند. نه تنها مهارت مدیریتی بلکه بنیان اخلاقی پشت آن نیز برایم تاثیرگذار بود. آموزش دهندگان فقط قوانین را توضیح نمی دهند، بلکه ارزش‌هایی چون خدمت به انسانیت، فروتنی و احترام به هر مهمان را ترویج می کنند. این ارزش‌ها در هر مسئولیتی مشهود بود. راهنمایان پارکینگ، نظافت کنندگان توالت، سرو کنندگان غذا، ثبت نام کنندگان یا کسانی که در امنیت کیف‌ها را بررسی می کردند، هر یک وظیفه خود را با وقار و مهربانی انجام می دادند. به عنوان یک مهمان غیر احمدی من یک سیستم بسیار منسجم دیدم و نه شاهد هیچ مشکل یا درگیری بزرگی بودم و نه چیزی شنیدم. این نشان می دهد که جماعت شما آموزش عملی صلح و عدم خشونت را به خوبی پذیرفته است. و سپس می گویند نکته برجسته‌ای که دیدم جدیت جماعت شما در آموزش و پیشرفت فکری است. در طول جلسه دانش آموزان برجسته معرفی شدند و این اقدام بازتابی از احترام به پیشرفت فردی و دانش است. و سپس میگویند در طول جلسه بارها شاهد ابراز همدردی واقعی بودم. مهربانی والدین با فرزندان، سرپرستان گروه با اعضای تیم، داوطلبانی که خودجوش برای کمک پیش قدم می شدند. حتی از مهمانان غریبه می پرسیدند که چه کمکی می توانند بکنند و به طور کلی مردم فراتر از مسئولیت‌های خود خدمت می کردند. و سپس می گوید با دیدن اینکه جماعت شما با تجدید روحانی و وسعت فکری همراه است خوشحال شدم که طبق عقیده شما خداوند متعال امروز نیز با انسانها سخن میگوید و خداوند متعال صفت خود را ترک نکرده، بلکه از طریق رهبری صالح و الهام کار خود را ادامه داده است. از برزیل عضو پارلمان استانی یورامورا میگوید با آشنایی با تعالیم حکیمانه اسلام در جلسه خوشحالی عمیقی یافتم. منظره نمازها بسیار روح‌افزا بود و همچنین اشعاری که خوانده شد به دل می نشست.
این برای من تجربه فراموش نشدنی بود و سخنرانی خلیفه وقت درباره مهمان نوازی نیز بر من تأثیر گذاشت و تعجب کردم که این یک سازماندهی موقت بود و 46,000 نفر اینجا جمع شده بودند. با چشمان خود دیدم که کودکان کوچک خودشان تمایل داشتند به مردم آب بدهند. این روحیه خدمت به خلق و فداکاری فقط در دلهای تربیت یافته وجود دارد و همچنین تحت تاثیر قرار گرفتم که احمدیان واقعا مردمی دوست داشتنی، با ادب و مخلص هستند و این جماعتی است که به جای ایجاد فاصله میان انسانها، ملتها و ادیان، با محبت و عشق دلها را به هم نزدیک می کند و این کاملا حقیقت دارد که جماعت احمدیه همان چیزی را که تعلیم می دهد عمل می کند و این برای دنیا نمونه است. می گوید با دیدن این امور دل من تقویت شد و افکارم نسبت به انسانیت بهتر شد. سپس می گوید دین شما ممکن است با دین من متفاوت باشد، اما به هر حال دینی است که انسانها را جدا نمی کند بلکه پیوند می دهد و دعای من این است که شما همیشه بر مناره‌های نور باقی بمانید. جماعت احمدیه در برزیل و سراسر جهان سالم و پیشرفته بماند. من به ویژه به مردم برزیل میگویم که بیایند و جماعت احمدیه را ببینند که احمدیان چگونه در سراسر جهان در زمینه‌های روحانی، مذهبی، علمی و انسانی نقش ایفا می‌کنند. روستیو کارتس خانمی از شیلی، استاد الهیات و گفتگوی بین ادیان در دانشگاه کاتولیک هستند و در مراسم بین ادیان مختلف شرکت می‌کنند. امسال در جلسه شرکت کردند. میگویند مراسمی مانند جلسه که با این کیفیت و عمق در هر جنبه‌ای سازماندهی شده باشد بی‌نظیر است. ایشان بیان کردند که در روز اول سعی داشتند تا حد امکان کم بخورند و بنوشند تا نیاز به رفتن به سرویس بهداشتی پیدا نکنند. ایشان فکر می‌کردند با توجه به جمعیت زیاد مانند جشنواره‌های دنیوی سرویس‌های بهداشتی کثیف و غیر قابل استفاده خواهد بود و مشکل ایجاد خواهد شد و همین وضعیت در این جلسه نیز خواهد بود. به هر حال وقتی نیاز پیدا کردند میگویند با دیدن آن بسیار شگفت زده شدند و بعداً به نماینده ما که همراهشان بود گفتند که استاندار نظافت شما بی‌نظیر است و سرویس های بهداشتی طوری به نظر می رسد که انگار کسی از آنها استفاده نکرده است. برخی افراد شکایت کردند که حمام ها کثیف بوده، اما این احمدیان ما هستند که شکایت می کنند، در حالی که بارها به احمدیان گفتم که خودتان به نظافت کنندگان کمک کنید و پس از استفاده خوب تمیز کنید. اگر هر احمدی به این موضوع توجه کند این استاندارها می تواند بهتر شود. همچنین ایشان درباره قوت و وحدت جماعت گفتند که ما مهمانان غیر احمدی که از آمریکای لاتین آمده ایم نیز تحت تأثیر فضای جلسه همین روحیه را پیدا کرده ایم. قبل از جلسه یکدیگر را نمی شناختیم، اما اکنون به لطف جلسه احساس می کنیم که یک خانواده هستیم. از بنین خانمی به نام چاپ اعظم تارو که وزیر امور اجتماعی بودند و اکنون به عنوان مشاور فنی سیاسی رئیس مجلس ملی کار می کنند آمده بودند. می گویند این اولین تجربه من است که در جلسه سالانه شرکت کنم. بسیار شکرگزارم که در این اجتماع روحانی که جماعت احمدیه با بهترین شیوه سازماندهی کرده شرکت کردم. استقبال بسیار گرمی از من شد. نظم و انضباط عالی بود. همه تیم‌ها نقش خود را ایفا کردند و پیام‌های خلیفه وقت این مراسم را بیشتر ارتقا داد و من چیزهای زیادی از اینجا یاد گرفتم. جلسه سالانه نماد اتحاد است. اینجا برادران و خواهرانی از زبانها و فرهنگ‌های مختلف گرد هم می‌آیند و در یک پیام واحد خداوند متعال و قرآن کریم متحد می‌شوند. سپس می‌گویند
من از طرف رئیس مجلس ملی و مردم بنین نیز تشکر می کنم از کسانی که با این گرمی از من استقبال و پذیرایی کردند. مهمانی به نام گاستان انکفو، اهل آرژانتین و ساکن پرتغال، دبیر کل یک دانشکده معروف به نام آیبدل هستند. کاتولیکند اما به اسلام نیز علاقه دارند. میگویند در طول جلسه فرصت دیدن بسیاری از ویژگی‌های جماعت شما را داشتم که بیش از همه این جنبه را دوست داشتم که جوانان شما به دین خود وابسته‌اند و به آموزه‌های خود به طور راسخ عمل می‌کنند. گفتند در جامعه ما اغلب مسیحیان رسمی هستند و به آموزه‌های خود عمل نمی‌کنند. همچنین در مراسم کاتولیک ما اکثریت شرکت کنندگان از طبقه سنی بالا هستند، در حالی که در جلسه شما نه تنها شرکت کنندگان بلکه مسئولیت‌های مهم نیز به جوانان سپرده شده است. میگویند از یک سو این را دیدم و خوشحال شدم و از سوی دیگر به عنوان یک کاتولیک شرمنده شدم که ما آن سطح از انضباط را نداریم که شما دارید و احترام و عزتی که به خلیفه خود قائل هستید و نحوه ابراز ارتباط با ایشان نیز نمونه است. مهمانی از ایتالیا، خانم جورجیا یاکوله که مدیر ریاست رسمی پارلمان اروپا در ایتالیا هستند، میگویند من فکر میکردم این فقط یک گردهمایی مذهبی خواهد بود، اما اشتباه میکردم. جلسه سالانه یک تجربه واقعی و احساسی است که اثر عمیقی بر روح میگذارد. احساس میشود که وارد جهانی شدم که در آن ایمان، برادری و معنویت قابل لمس و به هم پیوسته اند. دیدن هزاران نفر که از گوشه و کنار جهان برای یک هدف گرد هم آمدند، یعنی تقویت ارتباط با خداوند و انسانیت، برای من تجربه‌ای بسیار تأثیرگذار بود، چیزی که بیش از همه مرا تحت تأثیر قرار داد. سازماندهی عالی بود و اینکه همه چیز توسط داوطلبان انجام میشد که کودکان، جوانان، مردان و زنان همه در میانشان بودند و همگی بسیار مهربان و خوش اخلاق بودند. این همه تصویر عملی پیام اصلی جماعت احمدیه، یعنی صلح، خدمت و محبت بی‌ریا است. سپس میگوید چیزی که همیشه در قلب من نقش خواهد بست لحظه‌ای بود که در دعا شرکت کردم. این سکوت سرشار از معانی عمیق و ارتباط بود. برای من جلسه سالانه فقط یک مراسم نبود، بلکه دعوتی به خود سنجی و اندیشیدن درباره رفتار با دیگران بود. این است اثری که حتی بر غیر مسلمانان می‌گذارد. معاون شهردار شهر پرایا، پایتخت کیپ-ورد، آقای فرناندو پینتو در جلسه شرکت کردند. میگویند نمیتوانم احساساتم را درباره جلسه با کلمات بیان کنم. من 65 سال دارم و در کنفرانس‌های بزرگی در دنیا شرکت کردم، اما هرگز کنفرانسی به بزرگی و نظم جلسه ندیدم که بیش از 46,000 نفر در آن شرکت کردند و هر فردی با عشق و محبت با دیگری برخورد می‌کرد. و همه اعضای یک خانواده به نظر می‌رسیدند. میگویند در این زمان دنیا به خدا نیاز دارد تا صلح برقرار شود. آرزو دارم پیام جماعت احمدیه در کشور ما نیز گسترش یابد و به رهبران ما برسد.
در کشور ما نیز مأموریت‌های جماعت احمدیه افتتاح شود. میگویند من تمام سخنرانی‌های امام جماعت را شنیدم و قلبم را لمس کردند و این پیامی است که باید همه رهبران دنیا نیز بشنوند تا به مسئولیت‌های خود پی ببرند. آقای ایتن ماریانوس تازه احمدی از بلیز میگویند با شرکت در جلسه و دیدار با خلیفه وقت ایمانم بسیار تقویت شد و سپس میگوید تا آخرین نفس به خلیفه وقت وفادار خواهم ماند و به خلافت عشق می‌ورزم. سپس میگوید جامعه غربی به ما می‌آموزد که اگر کسی برایت کاری انجام می‌دهد فقط بگذار انجام بدهد، اما اینجا هر کس تلاش می‌کند تا بیشترین خدمت را انجام دهد تا برکت بیشتری کسب کند. هر کسی بیش از حد خود کمک می‌کند. دیدن اینکه سن یا نژاد اهمیتی ندارد و همه به یکدیگر محبت دارند و می‌خواهند خدمت کنند بسیار خوشحال کننده بود. در گفتگو با مردم روشن شد که اینجا خدمت به خلق از شغل‌هایشان مهمتر است. آنان شغل‌های خود را ترک می‌کنند تا این برکات را به دست آورند. می‌گوید پس از جلسه تغییری شگفت‌انگیز در زندگیم رخ داد. از نشناختن ارزش خلافت تا داشتن عشق شدید به خلیفه وقت در قلبم واقعاً سفری قابل توجه است. قبلا ارزش خلافت را نمی دانستم، اما اکنون به خلافت عشق می ورزم. می گوید در بلیز اگر چند نفر جمع شوند دعوا می شود، اما اینجا 50,000 نفر که جمعیت شهر ما هم همین قدر است حضور داشتند و کاملا صلح بود. می گوید سازماندهی بسیار منظم و با دقت بود. از ارائه آب توسط کودکان، صفکشی خودروها توسط جوانان در پارکینگ، توزیع غذا و نظافت، هر کس با عشق و تلاش کار می‌کرد. دیدن اینکه حتی افراد با مشاغل عالی بدون هیچ غروری مشغول خدمت هستند فقط برای اینکه خدمت کنند و رضای خدا را به دست آورند بسیار تاثیرگذار بود. همچنین میگوید با صحبت با جوانان روشن شد که همه به آموزش اهمیت زیادی میدهند. پروفسور ارشد پیتر پلیکن از جمهوری چک در جلسه شرکت کرده بودند. ایشان متخصص در مطالعات اسلامی و فقه در جمهوری چک هستند و در سطوح دولتی در بخش‌های مختلف فعالیت دارند. در مجلات و روزنامه‌های مختلف مقالات می‌نویسند و اساساً مسلمان سنی هستند. می‌گویند این دومین جلسه من است. قبلا در جلسه آلمان شرکت کرده بودم و اینجا نیز همین سطح عالی را دیدم که قبلا دیده بودم. اما اینجا یک چیز اضافی بود و آن حضور خلیفه وقت بود که تأثیر زیادی بر من گذاشت. من در دنیا اجتماعات و نمایشگاه‌های زیادی دیدم، اما این سطح از اتحاد، محبت و فضای صلح‌آمیز را برای اولین بار دیدم. در چهره هر فرد لبخند و روحیه خدمت نمایان بود که نشان دهنده تربیت عالی جماعت احمدیه است. میگویند اولین سخنرانی خلیفه وقت برای من تجربه‌ای غیرمنتظره و شگفت‌انگیز بود. ایشان با وقایع بینی کامل همه چیز را بیان کردند و درباره مهمانان گفتند که چگونه باید مراقب آنان بود. دلشان مانند شیشه است و باید مراقب بود و مردم نیز به این موضوع توجه کردند و واقعاً مراقبت کردند. سپس میگویند تدابیر امنیتی نیز خوب بود و همه جا کارها به صورت منظم انجام میشد و شگفت‌انگیز بود که همه چیز بدون هیچ مانعی به طور روان پیش میرفت. میگویند به نظر من دیگران نیز باید حتما اینجا بیایند تا خودشان این فضای برادری را با چشم خود ببینند و احساس کنند که چگونه
محبت، اخوت و صلح در این فضا جاری است. این تجربه است که هر کس باید حداقل یک بار آن را تجربه کند. میگویند این تجربه مرا قانع کرد که آینده جماعت احمدیه روشن است. این جلسه عمق و وسعت بیشتری درباره اسلام در قلب من ایجاد کرد. اگرچه خودم مسلمان سنی هستم، اما هرگز برادران احمدی را خارج از دایره اسلام ندانستم. اینجا فرصت گفتگو رو در رو با علمای احمدی و برادران احمدی به زبانهای مختلف را داشتم که با خلوص کامل مرا با عقاید و نظریات جماعت آشنا کردند. این برای من نه تنها به عنوان یک مسلمان بلکه به عنوان یک پروفسور در جمهوری چک نیز بسیار مهم است. میگویند فرصت صحبت با داوطلبان را نیز داشتم که هم افراد مسن و هم جوان بودند و از همه پرسیدم چرا این خدمت را انجام می‌دهند. پاسخ همه تقریباً یکسان بود که ما این خدمت را فقط برای رضای خداوند متعال به خاطر مهمانان مسیح موعود علیه السلام و برای رشد و اصلاح روحانی خود انجام می‌دهیم. یکی از خادمان گفت که 15 سال است در این بخش خدمت می‌کند و از زمانی که کودک بود هر سال ایام جلسه را وقف خدمت به مهمانان حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌کند. همه این خدمات را بدون هیچ پاداش یا مزد دنیوی انجام می‌دهند. به نظر من این همان تربیت عالی روحانی است که خلافت در دلهایشان راسخ کرده است و به همین دلیل هر کارمند با اخلاص، ایثار و محبت خدمت می کند. در قلبم برای این داوطلبان مخلص احترام و ارادت فراوان دارم که در هر فصل و هر شرایطی بی ریا آماده اند خدمت کنند و میگویند به عنوان پروفسور برای من این نیز خوشایند و شگفت‌انگیز بود که جماعت احمدیه چقدر به آموزش و تدریس اهمیت می‌دهد. ساعتها در غرفه‌های کتاب وقت گذراندم. کتاب‌های مختلف را با دقت مطالعه کردم و وسط، محتوا و سبک علمی آنها را بسیار عالی و ستودنی یافتم. این یک خدمت علمی شگفت‌انگیز و تأثیرگذار است و همچنین احساسات و افکارشان این گونه است. خانم امینه مالا سانگا تازه احمدی از گویان فرانسه میگوید در طول جلسه بیش از هر چیز اخلاق مردم و مهمان نوازیشان قلبم را لمس کرد. اگر خسته بودید و به جایی برای نشستن نیاز داشتید، کسانی که قبلا نشسته بودند فوراً بلند می شدند و جای خود را می دادند. احساس عجیبی از آرامش و آزادی بود. فضای معنوی که قابل توصیف نیست و تأثیرگذارترین لحظه زمانی بود که خلیفه وقت را دیدم و ملاقات کردم. بی اختیار اشک از چشمانم جاری شد. از همان ابتدا ارتباط و وفاداری به خلافت، همه اینها چیزهایی هستند که فقط خداوند میتواند در دل ایجاد کند و هیچ انسانی نمیتواند. از بلغارستان نیز یک تازه احمدی خانم آیولینا میگوید در خانه‌ام تنها احمدی هستم. احمدیه را عمیقاً مطالعه کردم و پس از 3 سال تحقیق پذیرفتم. این اولین جلسه من در بریتانیا است و جلسه بسیار معنوی بود. اگرچه مدتها منتظر این فرصت بودم که جلسه بریتانیا را که بزرگترین جلسه است ببینم، زیرا خلیفة المسیح در آن شرکت می کنند و سخنرانی می کنند. می گوید در این روزهای پربرکت فضای معنوی بی‌نظیر را احساس کردم و توفیق یافتم که بخشی از آن باشم. در میان فداییان خدا بودن ارتباطم با خداوند متعال قوی‌تر شد. روحیه برادری، اخلاق عالی و سطح معنوی که در هر جنبه دیده می شد تأثیر عمیقی بر دلم گذاشت.
از صمیم قلب از همه کارکنان، داوطلبانان و برگزار کنندگان که برای برگزاری این جلسه عظیم تلاش خستگی ناپذیر کردند تشکر می کنم. تجربه هم بسیار عالی بود و تأثیرگذار بود که چقدر با دقت به راحتی و آسایش مهمانان توجه شده بود. میگوید پس از پایان این جلسه پربرکت به خانه بازگشتم با ایمانی قوی تر از قبل و دانشی صحیح تر و با این یقین که اکنون ارتباطم با اسلام حقیقی است. تأثیرگذارترین لحظه برای من زمانی بود که خلیفة المسیح درباره آمدن حضرت مسیح موعود علیه السلام که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وعده داده بودند سخنرانی کردند. اگرچه قبلا درباره این موضوع فکر کرده بودم، اما کلمات خلیفه وقت بینش جدیدی به من داد و زاویه‌های جدیدی را نشان داد که قبلا ندیده بودم. میگوید این سخنرانی پاسخ کامل و مستدلی به اتهامات و شبهاتی بود که برخی مخالفان درباره امکان آمدن کسی پس از خاتم النبیین مطرح می کنند. این سخنرانی باعث شد فهم و بینش من عمیق‌تر و دیدگاهم جامع‌تر شود. سپس میگوید سخنرانی دیگری که تأثیر عمیقی بر دلم گذاشت دلایل الهی بودن قرآن مجید بود. شنیدن این که چگونه اعتراضات عصر حاضر با منطق و استدلال قوی و واضح رد شد نه تنها آرامش قلبی به من داد بلکه اعتماد جدیدی نیز به دست آوردم که اکنون میتوانم از حقیقت قرآن کریم دفاع کنم هرگاه در مجلسی به آن حمله شود. این انگیزه جدیدی است که در این افراد ایجاد می شود. ایگور لوکاس مهمان و خبرنگار از برزیل و دبیر عضو پارلمان استانی میگوید رعایت وقت در برنامه‌های جلسه قابل تحسین بود. این ویژگی بسیار خوبی بود. مهمان نوازی و خلوص دل اعضای جماعت احمدیه بسیار تأثیرگذار است. از غذا تا استفاده از سرویس‌های بهداشتی، از ورود و خروج تا درهای جلسه همیشه به مهمانان اولویت داده می‌شد. این فضا به انسان درس اتحاد و ایثار می‌دهد. سپس می‌گوید این نیز مرا تحت تأثیر قرار داد که تلاش جدی برای جلوگیری از اسراف غذا می شود، اما غذا سخاوتمندانه به هر فرد رسانده می شود. مهمانی از اندونزی گومار گلتوم که کشیش هستند و رئیس سابق کمیته کلیسای اندونزی بودند میگوید من احمدیه را می شناختم، اما از طریق این جلسه بهتر فهمیدم که احمدیه یک جنبش معنوی است که از روستای کوچکی به نام قادیان آغاز شد و اکنون به یک جنبش معنوی جهانی تبدیل شده است. دیدم که چگونه احمدیان از کشورهای مختلف با انگیزه برای ارتباط با خداوند متعال حاضر شده‌اند. میگوید نکته تاثیرگذار این بود که بر تعمیق ارتباط انسان با خداوند متعال تاکید میشد. این چیزی است که بسیاری از مردم نادیده میگیرند، اما اینجا به اصول اساسی تبدیل شده است و این گونه احساسات دارند. مهمانی از ایسلند نندکیسورو رئیس فدراسیون صلح جهانی میگوید در متی فصل 7 آیه 16 نوشته شده است که آنها را از میوه‌هایشان خواهید شناخت. این کلمات برای من در طول جلسه سالانه 2025 به حقیقتی زنده و مؤثر تبدیل شد. دیدن چهره‌های درخشان و شاد شرکت کنندگان جلسه تأثیر عمیقی بر دلم گذاشت. به نظر من این نشانه روشنی بود که خداوند از دیدن وحدت این بندگان که برای رضای او گرد هم آمدند خوشحال است. یکی از کارکنان هیومینیتی فرست که در آفریقا خدمت انسان دوستانه انجام میداد گفت این خدمت نه تنها برای دیگران مفید است بلکه او را به خدا نزدیکتر می کند. این یادآوری قدرتمندی است که از ایمان در عمل و این گونه احساسات دارند.
خانم صالح مهمان غیر احمدی از قزاقستان میگوید من اهل قزاقستان هستم و برای اولین بار فرصت شرکت در جلسه را داشتم. در بسیاری از مراسم و کنفرانس‌های دنیوی شرکت کردم، اما تعداد شرکت کنندگان اینجا مرا بسیار تحت تأثیر قرار داد. همچنین اینکه این همه افراد از کشورهای مختلف فقط برای خیر و نیکی آمده بودند. هدف آنان فقط شنیدن سخنان نیکو بود و اینکه مردم چگونه میتوانند در دنیا با صلح و آرامش زندگی کنند و چگونه احساسات نفرت را از دنیا دور کنند و عشق و محبت را گسترش دهند. سپس میگوید سخنان خلیفة المسیح درباره ارتقای مقام زنان بسیار عالی بود. شعار این جلسه عشق به همه، نفرت از هیچ کس و اتحاد مردم به این سمت راهنمایی میکرد که ما باید با هم زندگی کنیم. هرگز چنین سخنانی نشنیده بودم و همه اینها در روح نفوذ میکرد. میگوید رئیس من غیر احمدی بود، اما با دیدن این فضا قبلا مخالف بودم، اما اکنون حداقل مخالفت را کنار میگذارم و حتی از آنان حمایت میکنم. آقای مشتاق ظهیر نیزه از اتریش، استاد مطالعات اسلامی در اتریش میگوید در جلسه سالانه در همه جا مؤمنان را دیدم. همه بسیار دوستانه بودند و انگیزه خاصی برای خدمت به اسلام داشتند و از سخنان خلیفه وقت بسیار تأثیر گرفتم. میگوید در حال حاضر در میان مسلمانان علما فقط بلند کردن ریش و پوشیدن لباس خاص را همه چیز می‌دانند و مسلمانان اسمی هستند، اما جماعت احمدیه تنها جماعتی است که با قلبی صادقانه به اسلام خدمت می‌کند و شاید در 200 سال آینده بر دنیا غالب شود. میگوید من یک مسلمان سنی هستم، اما باور دارم که بنیانگذار جماعت احمدیه واقعاً یک شخصیت مقدس بودند و اکنون احساس میکنم که ایشان مجدد زمان خود بودند. تا اینجا را پذیرفته است و میگوید اما هنوز درباره پذیرش مسیح موعود و مهدی موعود کمی تردید دارم، اما در حال تحقیق هستم. به هر حال فکرش به این سمت آمده است. حداقل فطرت سالمی دارد و گفته است که فکر میکنم و لجاجت نشان نداده که فکر نخواهم کرد. خانم علی سارودی تازه احمدی از بلغارستان که از مسیحیت به اسلام گرویده‌اند میگوید پیش از شرکت در جلسه نگران بودم که شاید همیشه احساس نکنم بخشی از این فضا هستم، چون تازه وارد هستم و فرهنگ و زبانم متفاوت است، اما وحدت و محبتی که اینجا دیدم در هیچ جای دنیا ندیدم. با افرادی از سراسر جهان ملاقات کردم، اما همه بخشی از یک خانواده به نظر می رسیدند. حتی بدون شناخت قبلی با لبخند با هم دیدار می کردند. گاهی گرد و غبار شک و غفلت بر ایمان و تقوای انسان می نشیند، اما شرکت در جلسه سالانه مانند این است که دل و روح دوباره پاکیزگی یابند و انسان یک زندگی معنوی جدید را آغاز کند. این تجربه به روح تراوت می بخشد و دل را از آرامش و اطمینان پر می کند. رولاند شمارته از گرجستان می گوید محیط آرام جلسه، سخنرانی‌ها و خطاب‌های خلیفه نقش بزرگی در پیشرفت روحانیت دارند و خطبه جمعه که درباره مهمان نوازی و آموزش‌های اسلامی بود بسیار برایم جالب بود. همچنین سخنرانی خلیفه وقت به زنان تأثیر زیادی بر من گذاشت. میگوید من یک مسلمان گرجی هستم و در دانشگاه تدریس میکنم. 2 سال پیش جایزه بهترین معلم گرجستان را گرفتم و رشته‌ام نیز آموزش است و به ویژه خوشحال شدم که جماعت شما چگونه مردان و زنان را به آموزش تشویق می کند. می گوید امسال توفیق یافتم فلسفه تعلیمات اسلامی را از انگلیسی به گرجی ترجمه کنم.
هنگام ترجمه بسیار لذت بردم و خلیفة المسیح در سخنرانی اختتامیه روز یکشنبه اشاره کردند که مسلمانان دیگر که شما را با نگاه نفرت می‌بینند، اتهامات دروغین آنان با آموزش زیبای اسلام رد شد که بسیار برایم جالب بود. و سپس صحنه بیعت مرا بسیار تحت تأثیر قرار داد. میگوید امروزه تصویر منفی از اسلام ارائه می شود. هر کس بخواهد آموزش زیبای اسلام را ببیند باید به جلسه بیاید و با چشم خود فضای محبت، برادری و صلح را مشاهده کند. همچنین جسیکا گارسیا-کال، همسر سن ریکاردو، نماینده کنگره میگوید در بخشی علیه خشونت خانگی کار میکنم. و با شنیدن اینکه خلیفه نه تنها به خشونت جسمی علیه زنان بلکه به خشونت عاطفی نیز در سخنرانی خود اشاره کردند، شگفت زده شدم. یک سوال برایم بی پاسخ مانده بود که اگر برای زنی اتفاقی بیفتد کجا میتواند کمک بگیرد؟ سپس میگوید از من سوال کردند و من گفتم که نظام جماعت وجود دارد و زنان نزد خلیفه وقت و نظام جماعت می آیند و جماعت به آنان کمک می کند و می توانند از منابع دیگر نیز استفاده کنند. به هر حال با شنیدن این سخنان آرامش یافتم و همچنین این که خلیفه وقت ارتباط شخصی با اعضای جماعت دارند. برخی می گویند بعضی سخنان شما مورد احتراز قرار می گیرد، به ویژه درباره زدن که توضیح مفصلی دارد و شرایطش به ندرت فراهم می شود و اگر آن شرایط فراهم شود تا آن زمان اصلاً نیازی به زدن پیش نمی آید. بنابراین این امری بسیار دور است که اسلام آموزش داده است. یک لجنه عرب از سوئد آمدند. میگویند جلسه سالانه مانند خانه‌ای وسیع است که کل خانواده را در خود جای می‌دهد. در سوئد احمدیان عرب بسیار کم هستند، اما در جلسه سالانه وقتی نام چادر عربی را میشنویم احساس آرامش و صمیمیت خاصی ایجاد می شود و سپس با دیگر خواهران و برادران عرب دیدار کردیم و این تأثیر زیادی بر من گذاشت. دیدار با خلیفه وقت نیز تأثیر خوبی داشت. خداوند متعال سینه همه مهمانانی را که شرکت کردند بیشتر بگشاید و آنان را از فهمندگان احمدیه و اسلام حقیقی و پیروان امام زمان قرار دهد. تازه احمدیین را نیز در ایمان و اخلاص رشد دهد. همچنین به هر احمدی توفیق دهد که برنامه‌هایی را که در جلسه سالانه دیدند و شنیدند در زندگی خود به کار گیرند. دین را بر دنیا مقدم دارند و این انگیزه همیشه باقی بماند. هر احمدی همیشه از برکات جلسه بهره‌مند شود و برای اصلاح نفس و محیط خود نیز تلاش بلیغی انجام دهد. در این باره گزارش مطبوعات را نیز به طور مختصر ارائه می دهم. در پوشش مطبوعاتی ایتالیا گزارش‌هایی منتشر شده است و می‌گویند برخی نشست‌های مهم جلسه سالانه توسط آژانس خبری ارتباطات اروپا که آژانس رسمی پارلمان اروپا است به طور زنده پخش شده و مصاحبه‌های مختلفی نیز پخش و منتشر شده است.
تا کنون 60 روزنامه و دیگر خبرگزاری‌ها درباره جلسه گزارش منتشر کردند و این پیام من نیز توسط اینفلوئنسرهای آنلاین منتشر شده است. دو خبرنگار شرکت کننده که از ایتالیا آمده بودند در شبکه‌های اجتماعی خود تقریباً 500,000 دنبال کننده دارند. گزارش مثبتی درباره جماعت منتشر کردند. بخش مطبوعات و رسانه جماعت نیز کارهایی انجام داده است که بر اساس آن تقریباً 50 میلیون نفر از طریق وبسایت آنلاین مشاهده کردند. حدود 49 وبسایت وجود دارد. در رسانه چاپی 17 مقاله منتشر شده و 20 میلیون نفر آن را دیده و خوانده‌اند. در رادیو 25 برنامه برگزار شده که تعدادشان 24 است. جلسه در 25 برنامه پوشش داده شد و تعداد شنوندگان 20 میلیون نفر بود. جلسه در تلویزیون نیز پوشش داده شد. بینندگان کانال‌های تلویزیونی نزدیک به 5 میلیون نفر هستند. همچنین در رسانه‌ها خبرنگاران و شخصیت‌های عمومی در شبکه‌های اجتماعی مطالب زیادی نوشته شده و از طریق شبکه‌های اجتماعی این خبر به 14 میلیون نفر رسیده است. به فضل خداوند متعال اگر همه را جمع کنیم این خبر به حدود 100 میلیون نفر رسیده است. رسانه‌های معروف شامل ITV، LBC، تایمز، گاردین، تلگراف، دیلی میل، ایندپندنت، BBC، العربی 21، دیلی اکسپرس، لندن آی نیونگ، استاندارد و نیو عرب هستند و همچنین بسیاری دیگر از رسانه‌ها که خبر را پخش کردند. از طریق MTA آفریقا خطابه‌های من در کانال‌های مختلف پخش شده و بیش از 50 نفر پس از تماشای پخش جلسه سالانه بیعت کردند. پخش جلسه سالانه در 22 کانال تلویزیونی ملی و منطقه‌ای انجام شد. 304 ساعت پخش انجام شد و پیام به 65 میلیون نفر رسید. 91 گزارش مختلف درباره جلسه از طریق ایستگاه رادیویی پخش شد و پیام از این طریق به 16 میلیون نفر رسید و میگویند از طریق رسانه‌ها و منابع دیگر 47 گزارش پخش شد و پیام به 150 میلیون نفر رسید. تأثیرات MTA آفریقا این است که مبلغ منطقه مالی می نویسد در روز سوم جلسه صحنه‌ای روح‌انگیز مشاهده شد. میگوید صبح باران شدیدی میبارید و به نظر می رسید امروز کسی به مسجد نخواهد آمد. اما کمی قبل از بیعت جهانی چند نفر از جمله برخی تازه احمدی ها با پای پیاده یا دوچرخه در باران به مسجد رسیدند و کاملا خیس بودند. مبلغ به آنان گفت می توانستید در خانه نشسته و از رادیو گوش دهید. چرا در این باران آمدید؟ یکی از تازه احمدی ها پاسخ داد ما می توانستیم در خانه گوش دهیم اما نمی توانستیم خلیفه وقت را با چشم خود ببینیم و شادی آن چیز دیگری است
و نمیخواستم نور و برکات بیعت جهانی را از دست بدهم. بنابراین به مسجد آمدم حتی با وجود خیس شدن در باران. خداوند متعال ایمان و یقین همه آنان را افزایش دهد. اور کہتے ہیں آؤٹلیٹس میڈیا آؤٹلیٹس مختلف دوسرے ذریعے سے 47 رپورٹ نشر ہوئیں اور اس پر 150 ملین تک پیغام پہنچا. MTA افریقہ کے تاثرات یہ ہیں. پس از نماز یک نماز جنازه غیابی نیز خواهم خواند. این مربوط به جناب عبدالکریم جمال یوده از غزه است. در روزهای اخیر بر اثر تیراندازی ارتش اسرائیل شهید شدند. انا لله و انا الیه راجعون. برادر مرحوم میگوید سن ایشان 45 سال بود. متأهل بودند و 4 دختر و 2 پسر داشتند. سن بزرگترین پسرشان 16 سال و کوچکترین فرزندشان 2.5 سال بود. در منطقه جمالی نوار غزه زندگی می کردند. در خانواده‌ای مسلمان و سنتی رشد کردند. پس از کلاس 11 برای کمک به هزینه‌های خانه همراه پدرشان در کار ساختمان مشغول شدند. 11 خواهر و برادر داشتند و ایشان دومین فرزند بودند. سپس یک کارگاه فلزکاری نیز افتتاح کردند که در حمله اسرائیل ویران شد. در سال 2013 از طریق برادرشان با جماعت آشنا شدند و در این مدت بیعت کردند. ارتباط دائمی با جماعت داشتند و بسیار فعال و صادق بودند. به دلیل ارتباط با جماعت چندین بار توسط نهادهای امنیتی غزه مورد بازجویی و تحقیقات مختلف قرار گرفتند، اما عقاید خود را تغییر ندادند. از جماعت عقب نشینی نکردند و ارتباط و تعلق خود را با جماعت حفظ کردند. در سال 2025 این ارتش اشغالگر خانه ایشان را ویران کرد و پس از آن در خانه اجاره‌ای زندگی کردند. سپس پس از قحطی اخیر در نوار غزه مرحوم برای توزیع کمک‌های امدادی به محل رفتند و در حالی که یک سرباز اجازه ورود کمک‌هایی مانند آرد را داده بود، جمعیت زیادی جمع شدند. ارتش اسرائیل به مناطق نزدیک رسید و به جمعیت بی‌دفاع تیراندازی کرد که در این میان فردی نزدیک برادرم زخمی شد و برادرم تلاش کرد به او کمک کند که در همین حین گلوله‌ای به سینه‌اش اصابت کرد و در همان لحظه شهید شد. برادری که برادرم هنگام کمک به او شهید شد گفت برادرم پیش از شهادت 3 بار کلمه را خواند و بر سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و انبیا وفات یافت. ما اطمینان داریم که وفاتش بر دین سیدنا محمد صلی الله علیه و آله و سلم و در بیعت امام مهدی علیه السلام رخ داد. او به فضل خداوند متعال از افراد مخلص و صادق بود. دکتر حفیظ مسئول هیومینیتی فرست بریتانیا میگوید در نوامبر 2021 در سفر زیارت جماعت و بازدید هیومینیتی فرست به غزه با جناب عبدالکریم ملاقات کردم و ایشان را مسلمانی احمدی بسیار مخلص و فدایی دیدم.
خداوند متعال درجات ایشان را بلند گرداند و فرزندانشان را در پناه خود نگه دارد. آمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.